سلام دوستای گلم، حالتون چطوره؟ به کانال پوش فکر خیلی خیلی خوش اومدین. من عسل هستم و امروز هم میخوام یکی دیگه از کارتونای خیلی خیلی قدیمی رو بهتون معرفی کنم. کارتون آقای سکسکه. کیا یادشونه؟ آقای سکسکه یه مجموعه انیمیشن ایتالیایی سوئیسیه که سال 1983 در 39 قسمت تهیه شد. این کارتون داستان زندگی مردیه به نام آقای سکسکه که بعضی وقتا دچار سکسکه مزمن میشه و سعی میکنه اون شرایط دردسرزا و مشکل آفرین رو مدیریت کنه. اون تو هر قسمت برای از بین بردن سکسکش به روش جدیدی متوسل میشه که البته در پایان معمولا ناموفقه. بیچاره آقای سکسکه، چشماش گرد میشد و صورتش زرد، لپاش هم باد میکرد و میفهمیدی باید منتظر یه فاجعه باشی. دل آدم کباب میشد واسه این مرض لاعلاج. یادم همیشه میترسیدم یه روزی سکسکم بگیره و دیگه هیچ وقت بند نیاد. هر وقت اوضاع مرتب بود و قرار بود آقای سکسکه یه روز خوب رو شروع کنه، سکسکه می اومد و همه چیزو خراب میکرد. چه دردسری! فلک زده مثل یه آقا لباس مرتب میپوشید، کراوات میزد و کلاه رسمی سرش میذاشت، اما همین که پاشو از خونه بیرون میذاشت مکافات بود. حالا فرقی نمیکرد که قرار رسمی داره یا میخواد بره عکس بگیره یا تو پارک با بچه‌ها بازی کنه. مهم این بود که گند میزد به همه چیز بدون اینکه دست خودش باشه. همیشه دلم براش میسوخت از اینکه آدم‌ها از دستش عصبانی میشدن. خیلی دلم میخواست به همشون بفهمونم که تقصیر آقای سکسکه نیست. همیشه هم لجم میگرفت که آقای سکسکه هیچ توضیحی به هیچکی نمیده و همینطور صم بک به همه قیافه‌های عصبانی و در حال انفجار ظلم میزنه. از این دست و پا بسته بودن و اینکه کاری از دست آدم بر نمیاد بیشتر کلافه و خسته میشدم تا اینکه بخندم. ولی باری نبود که با خودم نگم یا حتی از بزرگتران نپرسم که مگه نمیشه رفت دکتر؟ یعنی تا آخر عمر سکسکش بند نمیاد؟ یعنی هیچ راهی نداره؟ خلاصه اینکه زیادی موضوع رو جدی گرفته بودم، خیلی بیشتر از خود آقای سکسکه که تمام تلاشش این بود که ما رو جلوی تلویزیون بنشونه. آقای سکسکه با اومدن صدای سکسکه هر بار به بالا میپرید. کله کچل، دماغ گنده، کلاه کوچولو و چشمای ریز و البته سکسکه، اونم سکسکه های وقت و بی وقت. دوز دپرسی این کارتون یک کمی زیاد بود. آقای سکسکه معمولا تنها بود و جدا از بقیه مردم. بیچاره خصوصیتی داشت که از طرف بقیه به راحتی قابل قبول نبود. خب چی کارش میکرد؟ سکسکه بود دیگه، تا اون که نبود. خب دوستان، اگر از شادی‌ها و هیجانات زیاد زندگیتون یک کمی خسته شدین، پیشنهاد میکنم که این کارتون جذاب رو حتما دنبال کنین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنین لطفاً. چنل منو اگه دوست داشتین سابسکرایب کنین و خوشحال میشم نظراتتون رو توی کامنت ها بهم بگین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.